نیروهای امنیتی عراق در شهر رمادی بر ضد گروه همپیمان القاعده عملیات نظامی راه اندازی نمودند. سلاح بدستان گروه دولت اسلامی عراق و شام بعضی محله‌های شهرهای رمادی و فلوجه ولایت انبار عراق را زیر نظارت قرار دادند. نیروهای امنیتی در قسمت غربی رمادی خانه‌ها را کافت و کاب نمودند. شمار زیادی ساکنان این شهر از جنگ‌ها فرار کردند و تخمین می‌شود که سلاح بدستان خانه‌های بی‌صاحب را همچون پناهگاه استفاده می‌برند. در شهر شمال و غربی بانوی پاکستان، دانشجویان و فعالان سیاسی بر مقابل عملیات نظامی که در مناطق قبیله‌های شمال وزیرستان ادامه دارد، اعتراضی دسته جمعی تشکیل کردند. آنها میگویند حمله‌های هوایی باعث مرگ مردم آسایشته و تخریب منزل‌های زیست و مؤسسه‌های صاحبکاران گردیده است. ولی نظامیان پاکستانی ادعا می‌کنند که حمله‌های هوایی خیلی هم دقیق بوده، در آن کمش 100 جنگجوی کشته شده است. در شهر پیشور پاکستان باشد، روزنامه‌نگاران و فعالان احزاب سیاسی و جامعه شهروندی طلب کردند که مقامات مسئولان حمله بالای روزنامه‌نگار معروف حمید میر را به جوابگری کشند. میر ماه گذشته مورد حمله قرار گرفته بود. روزنامه‌نگاران ابراز داشتند که حکومت پاکستان در جلوگیری از حمله‌ها بالای رسانه‌های خبری ناکام است. بعضی منقدان مقامات و از جمله برادر میر خدمات امنیتی پاکستان را با دست داشتن در این حمله متهم کردند. در افغانستان وزارت امور خارجه این کشور شرح داد که چرا پرزیدنت حامد کرزی حاضر نشد اثنای زیارت پرزیدنت ایالات متحده آمریکا باراک اوباما از افغانستان با او در پایگاه هوایی بگرام ملاقات کند. به قبل منصبداران افغان، کرزی به اوباما پیشنهاد کرد که دو رهبر در قصر ریاست جمهوری افغانستان واخورند، ولی رهبر آمریکایی این پیشنهاد را رد کرد. به گفته منصبداران آمریکایی، دو رهبر توسط تلفن دور دوم انتخابات پرزیدنتی افغانستان را بررسی کردند. در مرکز شهر تبلیس جشن روز استقلال گرجستان برپا شد. 26 می سال 1918 گرجستان استقلالش از امپریای روسیه را اعلام کرده است. استقلال گرجستان تا سال 1921 یعنی تا اشغال این کشور از طرف ارتش سرخ ادامه کرد. بعد این کشور به جمهوری سوسیالیستی گرجستان، یکی از 15 جمهوری اتحاد شوروی، تبدیل یافت.